سلام، به کانال من خوش اومدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. عزیزان، ما در این کانال دنبال این هستیم که شما رو با فرهنگ دریایی آشنا بکنیم. یکی از چیزایی که تو دریا اهمیت داره خود کشتی‌ها و شناور هستن. برای شناورها و کشتی‌ها مفاهیمی استفاده میشه و کاربرد داره که در یه مثلا ماشین و خودرو وسایل زمینی خیلی متفاوته، خیلی به هوایی نزدیکه، چون سیستم های هوایی الگو برداری از کشتی هست، در واقع کشتی هوایی هستن. وقتی شما وارد یک کشتی میشی باید بدونی که راجع چی دارن صحبت میکنن. وقتی راجع به کشتی صحبت میکنن جلو و عقب معنی نداره. جلو کجاست، عقب کجاست. تو ماشین شما میگین جلوی ماشینه، عقب ماشینه. در کشتی به جلوی کشتی میگن سینه، سینه کشتی در فارسی. در انگلیسی حالا مفاهیم مختلفی هست. برای سینه خودش چندین تعریف هست، ولی به طور خلاصه باو استفاده میکنن، باو. ولی پاشنه یعنی عقب کشتی، سینه پاشنه. از پاشنه که رو به سینه وایسی، دست راستتون میگن برد راست، دست چپتون میگن برد چپ. در انگلیسی برای اینکه برد راست رو نشون بدن از ستاربورد استفاده میکنن، ستاربورد، و رنگ سبز. سمت راست کشتی رنگ سبز و ستاربورد. سمت چپ کشتی، چپ از پاشنه به سمت جلو داریم نگاه میکنیم، دست چپ اون پورت، رنگ قرمز. در هواپیما همینطوره. اگه شما نگاه کرده باشید شبها اگه هواپیما داره بالا سطح رد میشه یه چراغ سبز میبینید، یه چراغ قرمز میبینید. وقتی که چراغ سبز به سمت شماست یعنی هواپیما داره به سمت راست شما حرکت میکنه. اگه چراغ قرمز به سمت شماست یعنی به سمت چپ شما داره حرکت میکنه. در دریا همینطوریه. خب روز شما تقریبا میتونی، حالا هوا بعضی وقتا حالت مه‌آلود داره، بعضی وقتا به انگلیسی میگن هیز یعنی غبارآلود. هوا هیز که میشه خوب تشخیص داده میشه، ولی بالاخره روزه، میدونی کشتی داره اینوری میره اونوری میره کدوموری داره. ولی اما شب چطور؟ شب ما خود بدنه کشتی رو نمیتونیم ببینیم. برای همین از چراغ‌های استفاده میکنن روی بدن کشتی. چراغ‌های برد راست و برد چپ. برد راست چراغ سبز، برد چپ چراغ قرمز. اینا همه زاویه‌های مخصوص خودشون دارن که من الان لازم نیست بگم. پاشنه کشتی، وقتی عقب کشتی از عقب کشتی نگاه کنی یه چراغ سفید بیشتر نمیبینی. شما چراغ‌های سبز و قرمز از پشت کشتی نمیبینی. فقط زمانی میتونی چراغ‌های سبز و قرمز رو ببینی که یا در برد کشتی چپ و راستش باشی یا از جلوش باشی. مثلا این کشتی داره رو به من حرکت میکنه، من یه چراغ سبز رو سمت چپ میبینم، یه چراغ قرمز رو سمت راست خودم میبینم. معنیش اینه این کشتی داره به سمت من میاد. اینها علائمی هستش که استفاده میشه. مفاهیمی که تو دریا هست: سینه کشتی، پاشنه کشتی، برد راست، برد چپ، و اون جایی که روش حرکت میکنن بهش میگن عرشه. عرشه کشتی. اون عرشه اول یا اصلی، عرشه اصلی، و به ترتیب برعکس میشه. حالا اگه یه طبقه زیر اون باشه میشه عرشه 2، یه طبقه دیگه عرشه 3، عرشه 4. اما اگه از عرشه به سمت بالا باشه یه صفر میاد جلوش. عرشه اصلی طبقه بالاش 0.1، طبقه بالاترش 0.2، 0.3. این همه نامگذاری میشه، چون بعضی وقتا اینقدر کشتی ها بزرگن، مخصوصا ناوهای جنگی، که توش گم میشیم. تمام اینا باید علائم داشته باشه، دیده بشه. اما حرف اصلی من این بود. مفاهیم اصلی: یک قایق، بوت یا قایق، یک کشتی، ناو هوانور، سوپر تانکر، نفتکش، هرچی، همشون داره سینه، پاشنه، برد راست، برد چپ و عرشه هستن. این مفاهیم اصلی هستش. ممنونم.